نام خدا. با عرض سلام و خسته نباشید خدمت همه شما بینندگان عزیز. ممنون از اینکه ویدیوی ما را برای تماشا انتخاب کردید. لطفاً ویدیو را تا آخر تماشا کنید و اگر از ویدیو لذت بردین لایک و نظراتتان را برای ما ارسال کنید. خب پیرو به برنامه قبلی ما که بهتون گفته بودم، دوباره طیبه خانم نتونست برای شما فیلم آپلود کنید و این 7 روز شما فیلم جدید از او تماشا نکردید. طبق اطلاعی که خانم طیبه به من رسوند، گفت که به بینندگانم اطلاع بده که در این مدت که برای شما فیلم آپلود نکرده بودم، متاسفانه کانال دوباره از دسترس خانم طیبه خارج شده و در اختیار شوهر سابق او یعنی قدیر قرار گرفته است. پس به من اطلاع داده بود که به بینندگان عزیز عرض کنم که نگران نباشند. در آینده برای شما فیلم آپلود خواهد کرد. بحث و کشمکش بین طیبه و قدیر هست چون حتما حل میشه. به من اطلاع داده بود که بینندگان عرض کنم. حتی چندین بیننده نیز به من نظرات ارسال کردند که دوباره خانم طیبه کجا رفته، ما کجا رو پیدا کنیم. دوباره بینندگان عرض می کنم که چنانچه در ویدیوهای قبلی هم عرض کرده بودم که چنانچه مشکلی پیش آمد و شما نتوانستید با طیبه ارتباط بگیرید، ویدیو را تماشا کنید، برای شما ویدیو آپلود نکرده بود و خواستید که از او با خبر بشید و بدونید که او کجا هست و چرا این مدت فیلم آپلود نکرد، گفتم که هم میتونید داخل کانال خودش سوال بپرسید و هم میتونید داخل کانال من سوال بپرسید، زیرا که من اپراتور سابق او بودم و طیبه اعتماد زیادی نسبت به من دارد و به من هم اطلاع داده بود که بینندگان عرض کنم که برای شما فیلم آپلود خواهم کرد. این مدت هیچ گونه نگران نباشید، خودش بچه‌هایش کامل سالم در امنیت هستند و جای هیچ گونه نگران نیست. برخی بینندگان نیز پیام میدادند که آیا خانم طیبه باردار است یا چی؟ ببینید، من اپراتور سابق او بودم، تقریبا 2 الی 3 ماهه که برای او دیگر اپراتوری نکردم و این هم به اصرار قدیر بود که من رو اذیت میکرد و من از آنجا رفتم. حتی خانم طیبه هم گفت که به صلاح تو هست که اینجا دیگه نمونی، زیرا داری اذیت میشی. دیگه این 2-3 ماه پیش او نبودم و زدم برای خودم کانالی زدم. حتی بینندگان خیلی من لطف کردن، لطف داشتن، مشترک کانال من شدن و کانال من را تماشا کردن. دیگه خانم طیبه هر اطلاعی داشته باشه و نتونه در کانال خودش برای شما به اشتراک بگذاره، با من در جریان میگذارد که به شما بگویم و گفته که هیچ گونه نگران نباشید و من برای شما حتما فیلم آپلود خواهم کرد. یکی از بینندگان نیز پیام داده بود که واقعا چرا مگه آنجا پلیس نی، امنیت نیست که خانم طیبه اینجا ساختمون درست میکنه، بعد قدیر میاد به زور ازش میگیره، دوباره طیبه جابجا میشه. ببینید چند بار این کار رو انجام داد و میتونست این کار رو به پلیس اطلاع بده و به پلیس بگه که آقای قدیر به عنوان شوهر سابق من رو اذیت میکنه. ولی متاسفانه این کار را نکرد و مدام داشت جابجا میشد و بچه‌هاش را هم خودش هم بچه‌هاش اذیت میشد. ولی این بار به شما عرض میکنم که خانم طیبه در کنار این کلبه کوچی که درست کرده، یه ساختمون 2 طبقه هم داره درست میکنه. یعنی اینکه دیگر نمیخواهد جابجا شود و اگر واقعا جابجا شود دیگه خارج از چیزی که ما میشناسیم، چون که اینجا قانون هست، امنیت هست، پلیس هست، میتونه به پلیس به قانون ارجاع کنه و کاری کنه که قدیر دیگر مزاحم او نشود. بعضی بینندگان نیز پیام دادند که آیا قدیر از طیبه مگه جدا نشده است؟ آیا طیبه باردار است؟ راجع به بارداری طیبه نمیدونم.
ولی تازایی که من پشت دوربین بودم خانم طیبه از طبیب جدا شده است و من فقط در لحظاتی که برای او فیلم میگیرم پیش او هستم. Właśnie teraz wina. والله او بخير. Någonting kunde. Vill du läsa någonting? Ja. Ja, trevligt. Hej då. Trevligt. الان حالت تکنیکی دنبال رو می‌کرد. اینا اینجا دوباره دستی فرار می‌کنه. Insan koy insan. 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 ما این که دوباره به دنبال حاله کاری یا تو رفته به دنبالی باشه ها؟ چرا فروشی؟ فروشی جان به دنبالش اینجا سوال چه نمونه به دنبالش الان به دنبالش گشتم بخون اشان گفتم تو اگه اطرافی نیش تو پلیس گفتم حتما پلیس در جریان بودی
Bir cevap oldu. Kaç kesifi? Venha dança. Dá uma bucila. Vamos ir para a frente. Vamos mais. Ini juga pakai udah tahu sudah ya. Abro. Dur baksana da. Başı yedi. Bu kaymadan bana bu kapının şiş faydalısı bir alayım şey. İşte bu standart kapının için haşır düzeni de niye şutsun düzeni? Niye şu? Yok öyle kuru. Tamam her baş yer geçiyor. Bu kadar dedi asli versin. Tamam ya bu kadar kadar açıyor da bu. Ha? Şu bir asli versi asıyor. Benim şu bölümde bir tuhafı buldu.
من کاری داری دام من شیلی بندی من شیلی بندی یه گوان تا دوباره بندی با یه تیخا خوش تشکنی تک کنه تک کنه خوش معتنی دیدی؟ نه تکی گون نیست اون تکی گون نیست اون تکی اینه نه یه چیزی گون نکن ما که ولش کن به داخل او خیلی سرباز او بکن من داخل کنه گشتم و مردم خوف شده حتی آهن دوش من داخل یه مزرعه جنگل هم هزار پرس کرد و هم هزار رفتم دوباره هم بجرد شاد دوباره هم بجرد دوباره بگم من کو رفته من رفته کجا رفته بالاخره جای رفته بالاخره پیدا بودی همون دلفه چه این چی دی بعد از همون دلفه اصلا این دلفه بخوا خبر نداره بعد درست آید خبر به این چی نداره دجوگان نبردم شاید داشته خب برای پرسم فعلا چیز من نقرار برای آدرس بی همو پلیس همو پاسدار برای آدرس بی من اصلا در زیان بیماری سند هلا مفيش شيء لا برو با اون دو همسایه ازدواج کن ده داره دیگه کده ماجرا مسابقه ها برو باش ازدواج کن به داره نمیکنه سال گل من دو همسایه چشمه چی دوار کو زدیده فده ولی پیام میبوی حکومت وقتانی بجای خواهر بیده دیگه بس دیگه رال جشتی سلام یعنی فکر کنی غالب را داخل شهر و داخل کوی به نظر تو Geliyor. محمد کبرایی
کسی نیست. دندانش گفته. مش گفتی؟ کسی نیست داخل. بله. مسائل داخل چه؟ بروی کنار کنم. این کلاش شد. برای زیاده بجاش. آبه برای تلاش کنی. داخل هو. نیستیم یا آیس هم بفرما داخل. ممنون دست سه صحبت که توی چیارا باب اصلا خدمت هم. حالا تو که با این دعوا کردی که زار رفت؟ من فقط خواست تماس بیفتم این فکر میده همون تانه بیارم دوباره برم دیگرگام میگم دیگر تلاش شدم. من الان خواهیم بود. فقط اونم تلاش شد دوباره کوره. نونی به کوتاه. و سمت کوره. اما الان هرچی به کجاشتی نیمیش. خونه‌ایش خدا بگم چه برای دنبال الان اصلا که داخل فیلم عملی میکنم خاچ چی رو باز تو تازه چی رو خاچ چی رو بالا. خب الان با هم چه کنم من میده دیگرگام بردمش. تو گفتم دنبال پیاش کنیم فقط این بیننده لندونه. چون فقط نام دیگه جام کوره. ده هیچ خواهیش ندارم. چرا سیچه نیودینی؟ سیت حاضر نبیام باید ازدواج کنیم خشمش نیومد. سیچه خشتش نیومد عاشق یه دویم. همه خشم نیومد. گفتم من روزنامه تعهد دارم سر بازداشت. گفتم با ما اگه خواست ازدواج کنه با خود داخل ساختمون نیست همینه. با داخل ساختمون برای. من فقط یه جشنی بجرم سیشو برای. آیس هم دو من وظیفه اینه که جشن نیستی بچم بجرم. ده وظیفه هم نیست بیام بچم هم هی ساختمون یو. الان هر سه بالا سرباز الان تی خیسی باز زندگی کنی؟ خدا باید می انتخاب کنم باید مالش هم روزی بوده وقتی روزی نبیگی باید این تا یه دو نخواستم باید هم خامدون میخواست با او دو چه همسایه ازدواج کنی حالا که دو قبول نشد بازم گفتم باشه و همون که احترام نام و انتخابش بیام برای بسونش هر زبر پیداش بکن باید زشنی بجرم سید برای موال زندگی الان این ما هرچی دار من کجاشتیم نیدیمش تا دوباره باز هم بجردیم تغییر کنیم نیدیم چی بود خدا پیداش کنیم چه دم رفتی نه من هر چی گفتنی بی گفتم هر چی هم ده هیچی پنهونه جلوم تو هر چی یعنی الان تو نونی کردنی نه اصلا منو این زانه بحثی شد نه هیچ جوگا نبود بیرنده نه همون دو نفر چه قرار به روز دو الان کوین آدرس بشه بریم چی ما برای سراغش این دو نفر الان رفتن سکا نه الان رفتن نه الان آدرس هولش نمیدونم الان تا گروی کنی ما همه زانه جشتیم نیریم نه آی سرما اصلا کاری ما ایچی چند نیوری خامی آدرس این دو نفر هم ایدمه تو ایدمه ها هم را پشتو تحقیق کن خبر داره نه شما اصلا بهشون نگفت آدرس کنیم آدرس شو همین شهر چه همین همسایه خمون اون طرفیه همین شهر همین اطرافی همین اطراف خمون ولی مثلا برتشو همش باشه آی سرما الان آدرس نقشه اینجورو دوباره میذارم آدرس این بچه دیدم الان یا خود یا نیروهای بیه ادرس بفرستیم تا برس را کنم احساس دادم حالا دوباره اینا رو بزور تا برین تیشون ده ایگوسی کنم تا این کار مچردیه تا ما به مزایم بیم ما بیم الان مشکل من ناشم این دردسر من ناشم خب خشم آمد دوانی اومد اصلا اول از دونگاه خشمش نیاد لاش اصراری کرد یعنی الان خشمش الان مثلا ایگم اینه داخلی از کار معلوم شو پیداش بکنم از دوباره اینو نکنی دوباره مزاحم الان مثلا بیاده پیامیده مثلا نیما ما دوست داریم واقعا با خانواده ببینیم الان خانواده در چنان خانوادتی در خونه خودتون دوستان حیات درست نیست رو بخو برگردید میخواد راه علم توی من از این بیرانگر اسلامی رو خب از این صحبت ولی ما مثلا به خاطر اوز بوی همسایه نیستم چه باید راه زندگی کنم با هم زندگی کنیم
کدوم همسایه خیلی رفتی خواسته کردی گفتم چی؟ خاطر خود آبروم را که همسایه‌مون که بیریم از بچگی تا حالا هر چیزی رو بی شیرینی خردش بیریم حالا که اصرار که راه دوست داری برای پیداش کن حالا برای پیداش کن یه جشن سیتی ایجرام باید جشن عروسی رو بجری جشن من فقط وظیفه دارم یه جشن میلیون خاطر بتن بیده بتن خوش برای بازدونی خوش برای خود کار کن اون از لیت بساز در ما رفتی نه من زمین چشاورزی سرم یا این فروشم من یاد زمینی سونم یا داخل روستا یه زمینی سونم بخو اپیل چند داشتم گم یواش یواش پیتیدم بیننده خوشم من بیننده گفتم به او سرباز همون من تحواسه همش گفتم من در رفته من نه خیلی بعد جشن خیلی سکنی به من رفتی نه من وظیفه پدر مادر دیگه یه جشن نیستی بچه بجره من وظیفه من انجام میدم حتی بگو یه جشن سیت بجرم سیت به راه علاج دوستش دوری بقدر بیقراری سیشو ایقالی نظر من زد شد باید برای ازدواج باشه ایقالی کجا سیدی؟ ایقالی اسپان سال چند چه سیدی نیست؟ نه هفتی نه هشت